خانم سیته خب بله میخوام یه رضایت به نام خمیزه یه نشخشونی خواهد به نام فراوری بده تا تو به نام برای چه رچه نیسته بنا داره یه به نام نشخشونی یه به نام نشخشونی چی به نام آزاد کنی فراوری ده برن داستان بیاد درمون واقعا خیلی که داستان بیاد درمون حق نداره بیاد درمون سیته دیگری تا نزنش تا تو چند گناه دارشون نزنش شامی آیون بله دوله بینام نکاتی نزنش خانم زشته بچه‌ها جور گناه دارم سیتی نشردی کلاسه بگی من سیتی نشردی سیتی شاوری چردی بگی من سیتی کاری چردی اگر شما راسته بگی یه بار در نکنی بیاید در یه چی بیاسن اینجا پاشش کنم الان پیام أنا ما هم سنة بدرس ها خديتها خمسة سنة أكتوري تو چردی؟ پیاده خود خمیری بیری چی پیاگیت بگفتی چه پیا دزن نزدی؟ به نظر نزدی؟ نه خواهیتون شخصی خود یک کاری که خدیده خود چه کاری کنم چه کاری به دست بریم همه چه کاری به دست بریم خیام مثل یک کاری شما انجام بره باید که انجام بری سیزه من انجام برم تو خردی شما انجام برم هر کاری که سیز کنی چه نخردم من نگو ببسته من نگو من گیته پیام گیته بینه هم تیه پایسی نشی بود چطور سیتم گو من اوبسیتو اگه اوبسیتو سی من فقط بدبختی سرونه گرفتاری سرونه تو چه سیمون؟ سرونه یه تی سیمونه چی؟ نه تو
ببرینش. حالا چی بعد بعد این دایی بارش نیستیم ها حالا چی دایی بارش نیستیم تو پاهم کاش تو نیستیم برنامه همه تو نیستیم تو چه میخواد بنامسیم تو پیا بیا ببینیم خطا بودم به پیلی خام به طلبکارم صبح پیایا فرشت میاد بره تلویزیون میبره یخچال میبره خریده خیمتون موتش خیمتون میخی بزنم خریده میگم تو کاری همه دست بدیو برای پیلشم کویا فشم کنم میخوام کنم هم کنی جدایی کنم برای سرکار بدبختی کوتاه چی و ببر بیر خریده بیر بلم کن نیرم بلم سیته خود تازه هی فامیلیدم خب بگم مثلا این مشکل سی پیش ایگو اومد فامیدن من لشتی بگو سیخ میرم پیش اومد یه کاری بکن تو خود فامیداری که من داشتم خب بنا خرج من نچرده شو اچه میخوام دارم چه ببین فامیلم دارم وقتی خرج من چی نیرم چشی بای حرف نیرم خرج تو خجالت چه بچش سی خجالت تو بال بچش ما هزینه کلم پای بیمارستان بی وقتی به سمستر شدم کلم پای بیمارستان چه خرج برادر هی بس بدم کو برادر نیرم در واسه برادر نیرم فلاست سی نیره بدم مثلا تا ایتی توی بفروشی پنوار کنی بریم نه ماتوته کور خوندی ها خفه بود چه صافت فقط همین زون دار خفه بود هیچ کاری نیست انجام رسی میدش فقط یه بار ده یه چی بیادم در بگو پیلی خام خدیده مدونم به تو من چه زنده من نبینمه ها بگو بینمه چی کاری که انجام ده ابرو ریزی درو بردی هی ده تا آیاب در دوی بینه مردم الو برو نخواه باید صحبت کنم الو برو نخشی الو بنام خوبی؟ خوبی خیلی چطوری؟ قربونت چطوری حالت خوبه؟ این باید چی کاری که انجام ده بینم بنام زابرو ریزی درو بردی دوش بیام من این داده پیلی خام میگم خفه و خوب رقم آه؟ دوش یکی من همه اینجا اومد میخواد تلویزیون تو برام فرشتون نبورم چقدر سب یه چه کاری بی همش خط خدیده چه میخوام این خط داره بدبختی تو بودم داره چیه بیری به صورت کاری کسی بنام آه دوش یکی طلبکاره تو من کلی طلبله تموری بی گه مخم به شخص پیدامه بنام ای پیدتونه بنام سیتی زلان سیم نیگی چی بی عباس بی؟ آها پرده اسم عباسه درست بیه بنام همه چی درست بی همه چی کار خود بیه خدیجه همش خط خدیده چه اوزه خدیده هی که خاطر خوبی نش خیلی خوبی تو پیدت چه دیگه هزینه‌اش خیلی بالای سنگین مبلغش خدیجه من هر چیزا فقط زندگی خوبی خدیجه اونا تو وقتی زندگی پیسوبی کردم الان بینا ایام بندیمو یا سنگار مو هم وسیله نمیبره ما سوی با خرزی نمیده سوی با خرز دوده چه بده ما بنام چقدر خرج بیمارستان دوی درست چردی چه کنم سعی کن بنا به این مردم بگو اگر شما راشون نداری بگو یه بار در نکنی بیایده میدن یکی بیاسن اینجا پاشش کنم الان پیامبری پیدی خان فراسته تمام میگه با برای کارجری کنی برای یه جای جدایی کنی یاد گوشه یاد شو بیا الو فراسته بنا خوبی؟ ایمان یه چه کاری دیگه چه نیستن ایمان ها؟ تو بتا چه ایمان از کنی آبرو ریزی در نیست ایمان تو هیچ کاری ایمان نچه خیلی بدبختی دوش بیا اون رو دو من ترمی برگرش میگه میگه پیره بنا میخوام خب ما خریدت چه کنیم چه دست میایی و خدیجه بگو زن پیاکو خب بگو به شاشه لسانسی بگو زن پیاکو تا بیا باش صحبت بکنیم بیا اصلا من قشنگ اشگیرم گم یه باردن نه قشنگ اول باش صحبت شم گم سیز پیدی خیلی سیز پیده بنام سیز اصلا ایدم داریم ما بنام زندانه برام بودم در زندان با بنام صحبت کن یه دقیقه نه نو پیدی خامه بنام ایام فرشت برام تلویزیون برام یخچال برام و بنام کفتونه بیام وسیدیت برام خدیجه روشه بخدیجه خدیجه بیا خدیجه شکو شماره پیاکو فکر کنم گوشی ذخیره خب
زنگ بزنش تا بیای باش صحبت بکن. ببینید مثلا روزش که من بیام مثلا خونه تو مشکل حل بکنم چرا؟ بنا خب من فقط این پیایه تازه 10 تا زنگ خم زدی پیله کختیخه من فقط یه چیه خدیجه بنام مثلا باش بازی صحبت چی کن. بود؟ باش اون صحبت روز کن. برش گفتم یه پی من نیاز دارم میخوام برم قرار برم زندان مری زینمه بنا درسته سک خدیجه دعوتی گم زنگ بزنش تا باش صحبت کن. ای درست بیاد تو زگا باز سگی رازیش کنه که اما به شکایت نزن. چطور لازش کنم وقتی یه اخلاق دویته چطور لازش کنم اون روز پیانه خمردی چه سرا باز سعی کنی باش صحبت بکنی که رضایت بده و بیا مثلا خون بیایم مشکل حل بکنم چون اینطوری نیمون بنام چطور مشکل حلی با چه حل کنی؟ کمپلیت چه حلش کنی؟ با زمانی که فراستن نوزده با عباس بیاد خوبیه با شرط زفا ولی که فراستن بعد رفتاری کنه مطمئنم بچیا یه طوری خطینا باش زنگ بزنش تا پیاده پیل میخوام تو تا مسئله نیله فراست نیله بنام ستو زنگش بزنم خیلی جان با گوش نکرد میکنم زمان تموم کرده بیا حتما آی به دست بنا باش خداحافظ. خداحافظ وایسای به تیل مردم کو بیا پیل چه خواهی خشن باید صحبت کنی خیلی رسیده هر بنا سر خد بنا یا ایگو تحصیل منه ایگو نشخی منه ها؟ خیلی باور کو همه اصلا خبر به بترک ندارم مثل همیو مثل همی پیل بنا خب همون خواستی بینام کروی بدی دونه سم گو اگر بینام برای حساب یا همونه به میسونه من یه زنی آخر تینا برم کرو برم ساله چی همون رای مدرک لده رو ده بینام خب من دونه سم صبحی من وسیلیل می برده صبح می چرد نزندو من دوی بینام و هیچ فرقی نداره یا وسیلیل می بره من سیخوم تلاشی چردم خیلی بینام بده کار بی سیسی نیفهمی و چی بگم سیسی؟ من تقصیر نارم من هم نونم سیسی هم سیستم خالی کنی سیسی چیزی چی به من هم رب ناره سرم خالی شکنی خب برام زنگ تیزنه با تو مثلا تماس داره با از یه بیا زنگ من نیزنه من گوشی نه سیسی بیا زنگ بینام دارم فراموشت من هم نونم ای من تو کار بینام دارم خود زنگ بزنی خود سکنو بیبام بستم بخواه تونو خام سر بزنم کده پیاز زنگ شما پیاز زنگ بزنی برو بزن که پیاز بزنی پیاز چه یعنی چه پیاز چه پیاز چه زنگ بزنی یا ما نکنی زنگ بزنی به پیاز زنگ پیاز ها زنگ پیاز میرم یه نبلا خواستم بزنم میرم میخوام سیدی گم برو میرم بلکو برو گم زنی سکنی میخوای زنی فرانسه بینام که عباس خوب پیاییه به تازه امزن یه کاری خوبه ما باید پیل چه خواه تو رفت تو دار چه داره انا یه داره چه باقی شهر زنش را پیل مرد ما بخواه پیل چه بده پیل خوبه بابا بوده گوشی نبرم گوشی نبرم گوشی تیم نیرمت سیزینی نیرمت گوشی نبرم نیرمت زن بزنی براتونو نیرمت فقط یه بار ده بیاده میده اصلا میدونم به تو فقط اون پیال یاده میده فقط یه چیزه زنگ بزن اصلا میدونی خفه محمد صدت داره فقط دوزه تا زنگ بزنی فقط تیگم را تا یه چی یه پیلی یه کار یه چی کنی الو سلام خوبی
الو الو آقا عباس خوبی؟ آقا عباس بخشید ایگم راستش به نام زنگ زی الانم خونمون بیا تا یه کار حداقل راست ریس گیریم زحمت بچشین بیا هونه ایما مشکل نداره باشه زحمت بچشین بیا هونه ما تمام باشه الان در تعطیل که اونه یا مورا فریدانی میرم باشه خیلی ممنون دست درد مالا خدمت خواهش کنم ممنون قشنگ هدیه شدید دو خفه بودم بس بده هدیه شدید من بسرم خب ممنونم به من میگه زنگ بزن خود تو میشه من زنگ بزن خب بیا سی تا بوانده چپ تا بوانده سر من بردی فرازه سر من چند دیده سر من چند دیده خیلی دیده میگو ده خفه بوده هیچی میگو مردم میگو ده هیچی میگو توالت خیلی کاری کسی بینو تکرار کنم خود سکنم چه خارجی مثلا بریزم چند پاشه ما زنگینم تو بیاری با صحبت کنیم یکیه دو ستاره کل مبلغش بیشترش اینه خیلی چمش دیگه یعنی یه چیشی بگم مبلغ چمش دیگه خب بیاد سکنه من بیشترش من میخوام بابا پیا خوشکی ایام باشی یه کاری بشی کنم خودت دستی نیکنی تسته یه خانده پیاده بیارم چه مشکلی با بشاری چه مشکلی با میداری اگه پیله دار به دست مون اگه پیلش گایی ببین خب پیل چه اگه کفته بیا ایرم نتسش بینم کفته نبود تا چی میره میره کفته همسابه خوصی تو سی گفتی مثلا نه عزیزم یه کارت نداره یه تو سی گفتی یه کارت نداره باید دیتونی کی که خواست فرارش بگی هیچ کارت نداره ها الان کرمونه خفه بابو الان به نام زندان چی با مجبور جوابی نبی ایم زندان نبی ایتالیا خب کی خواست فرارش بگی تمام چرا نزدون اولش من اصلا نمی‌خواستم جریان از خبر هیچ چیزم نقشیتنه خب قشنگ تو مال ها اول پیش تکوس حرف بزن تو مال تقصیر خود بی همین الان هم تقصیر ته همین الان هم یا طوری رفت که نگاهی کار خته دیگه میخوای چی اونم برو پیله دیخوام الان فرض کن اومد پیمون پیل و میخوام اصلا کار نداشت سیتی خانه هاشو کار هونه ملی هونه چی میخواد یادم برم میخواد یادم باید تو سوال بودی با صحبت باید در با صحبت فقط بیام این تو متشی مخصص ما بینم ها چشیرم همه خستم چی اول چشیرم بعد چشیرم خانوادم زندگی خسته چی بریچه برادر نچ بعد تا شو وقتی ما بریم چیه؟ چیه؟ در باز بیزنم زن زندگی یالا بفرمایید سلام خوبی؟ بفرمایید من خیلی کار داشتی زن زندگی بله بفرمایید داخل با نه همون کسی با سر کار بیام کسی با اشکال نداره بفرمایید نه ایران دست مادر نکنی بفرمایید بشینید هر چی گفتنی میخوام برم تو انشالله به نام آزاد ببو نه تو آزادابی وقتی تجربه این همه هم تیکنه خب پده زمیزه که بیام چه کنم بخشید راستش بینم زریم زی یه خورده خواستم با حرف بزنم در مورد این موضوع بدهی تو ایتیل به نام پذیرفت که قبل بده کارمونه؟ بله پذیرفت بعدش گو عباس هم خیلی پیار خوبیه باشه یه فرصتی بسون تا میخوام بیام بیرون یه راهی پیدا کنم که اصلا هم نمیتونه وقتی اومد بیرون میخوام به نام رفیقم بی چند ناراحتم میخوام ولی نارم در جریان حسیوانم به نام در جریان زندگی هستم ما متاسفانه با خانواده مشکل کردیم با زنم مشکل کردیم هم نفقشه بده کارم هم مهریشه تازه یعنی ما تقریبا یه هفته پیش ما زندان آزاد بیام حالا دارم کاری کنم که بالاخره مهریه زن بچه ما بیام اینا گم امیدوارم به نام بگم به نام پیل میده یا خاله پیلش لو کار بیام در خود دیدی گفتم به شیو دقیقاً قضیه بچنه حالا چطور من به خاطر فقط با بنا حالا میتونم یه وقتی بهش بدم ولی بازی ترسم وقتش بدم حالا شاید بنا بیا سر فرار کنه برم شاید بنا مثلا بیا سر اصلا سر زستان من نبره واقعا حق بتیدم ایدونم ستوریه کلی اطمینان بری ولی هر طور رو بری خواهش بتی کنم میخوام چون ایر مریضم
به نامم از اون طرف باید بیا برم تدوید و خشم او اصلا در چیده واقعا زندگی ما خیلی به مشکل برخورده نمی‌دونی که من قبول دارم ببین شما یه زنید من به نام رفیقم بی نیتونم ولی فراموشش کنم به خاطر یه مقدار پول به خاطر شما هم چوبی همو به نام ایشا هایتی نگو خیلی هایتی نگو تو ها؟ راست خواهشی که هایتی نگو باید پیاسا بدی که خالا سیته خب بله میخوام یه ذاتی به نام خمیزه این نشخشونی خواهی به نام فراری بده تا تو صبح بیاد به نام رفیق منه به نام برای چه رچه نیسته اینا داره یه به نام ما نشخشونی یه به نام نشخه داره چی به نام آزاد کنی فراری ده برن تا صبح بیاد درمون واقعا خیلی کاره که من تا صبح بیاد درمون حق نداری بیاد درمون بهتریش چیزی دیگری تازه زنده نزنش تا تو تازه چه به گناه نام داره زنده نزنش عباس رضایت باش بزید داشتانی کنی گوشه ای نجمی خالا گوش کن تو من نخیر سکو تو به کرمونی مو کرمان فرمی من طلبکارم بلکار نیستم خب طلبکاری به نام به نام خریده نشخشونی چه کن نقشه داره من ذاتش نکن نه اصلا چه صبح تو بنشناسی وقتی به نام حتی پیش بنشناسی من داریشم من نمیره ها صبح میای دفترمون یعنی واقعا این ها به نام به نقشه‌شونه هیچ کنه نه آقا دروی که نبو حالا به نام دروی من یه خوش شامی یارو بگه یونه بینام نکن نزنش خانم زشته پس هاش دور گناه سیزه داره نشکر ریزه ها سیزه دروی کنه سیزه زنده پیان مردی نزنش پیچه داری بیش به نامی هم سرایده به نامی که خیلی کلی هم سرای. کاری کنم ایخواه رضایت بده سیسی نیلیش رضایت من هم مشکل دارم خانم من مشکل دارم من فیلم میخوام خود رضایت تعمله پیچه خواهی من در رو وقتش خب در کوریاره یعنی واقعا تو واقعا خواستی نقشه بریزی به نام نشکر فرده ریزی بری به نام فراری دروی کنه چی تو بیه بیا سر مون بیا خدای بیا اصلا بیا هم بیا دیگه بیا زندان بیا وسیله من بره فرش بیا. بره یعنی مگر یه مادر به نام نیسته مگر مادر واقعیش نیست واقعا حاضره که به نام زندان واسه پس تو نقشه رتیسیمو نقشه نیسته با خدا نقشه نیسته خب مشکل نداره میرم هر وقت که فیلم جور کردی یا یه بار ده زنجبه پوشش خواهش یه به نام تازه زنجبه این نشخشون نه تو فرجه تو کنه زشته خودش دروی سنش دروی سیزه برا داخل خود برا داخل باز خواهش کنم برای داخل تا من برم چه پیار مردم چه باشه رضایت نیام چه رضایت نیام خب نزن میتونم تو یه نم حجاب کن بیرون به خاطر به نام خواستم یه بار رضایت ده کن زنجبه ده نکیلی بیه ده نکیلی گوشش نه، میگه نه. از سکو. اول زندگیمون به خاطر چی زندگیمون مانه بدبختی داریم میگه به خاطر همش این مصیبت تو زندگی تو نکن تا من هر سکو تا من اگر هر مورد وقت بدبخت شدی نه بدبخت شدی خواهش چه کن خواه خواهش کن چه یه خواهد؟ لحظه یه لحظه خواهش به هیچ کن ربطی نداره خواهش کن یه لحظه ایشا عمر زنده خودتون ایرو دتا تو به سلا بیاین اگر قرار بود مر رضایتی دو به نام در روز وقت شده آقا یه اصلا کار نداری ولی اگر قرار بود سیمون نقشه بریزی ببین نقشه بریزی عمرن رضایت تو خود دیروز دیدی رفتارش چطوری یه خوش از اولش با ما دشمن میخواد من خبر از زندگی شما دیگه پیچشان ندارم شاید یه راست بگم چه خواه شاید راست بگم پیچه خواه. من خبر ندارم من به نامش ناستم ولی الان پیل میخوام هر خانواده با مشکل داره نه خب میرم اگر داره ببین اگر این خانم زنگ میزنه اگر این زنگ میزنه میام اگر این زنگ میزنه آقا میام یه لحظه صبر کن به نام که درستش کنم اگه بیا درستش مادر کنم بنامه خانم خواهشت کنم سکو اصلا رو نندازه چی مادر بنام میگه رضا نه بنام میخواد فرار کنه من هم گناه دارم مادر خیلی چی به دیگه خدا بچه‌ش سکو بسوزه خانم به مذهبت من بدهکار نفقه هستم بدهکار مری هم هستم امیدم ته بنامی پیش نام دست بنام به نام که مثلا آزادش کنی بیا فرار کنی برم بگی بره چیزی میفهمی آقا من یا اصلا ما اگر سکو خب من نپیته خب به نام زنگ و مزه یا و عباس رضایت بسون تا من بیایم یه کاری کنم ولی هم نخواستم الان زنگ اصلا یک چنلی زنی ذاتی دی خب یه اصلا این من وطیگم من وطیگم یا اصلا از اولش دشمن زندگی ما کدومی خواسته نیما خراب بود الان خواه به نام اون واسه تا من اصلا یه کاری کنیم و به نام جدا بود هر کاری ایکنه چی ما زندگی میکنم یعنی مشکل داره. بله حاضر بچهش گوشه زندان بله، بیفته ولی بابت جواب بود بله حاضر فکر نکنم ما هم مادر بهش هر چی بود مادر بین یه یه چیزی لحظه بود. صبر کن ما هم بهش گفتم گم تو سکو هر کاری کنم خود نخوبه بچه‌م چی کار بچه‌م نیکنم بی خب ولی قبول نشه
سیچ زندان بنام زندان واسه قبول نشید میدونم یه خوش که راستی نیست باور نمیشه اینی نشخیتنه بشینه بنام با میایم به نام در آقا روز اصلا هم اصلا میشه شما نکنه. نیست تو در روزی ترا وقت پیت نداری دقیقه اگر چه تو بپذیری چون که مثلا آقا یه معمول لحظه آوردم صبر. بگی خب خب. یخچال خب. تلویزیون فرش هر چی داشته و بارکون برن خصوصی بنام هر کرد چی آبرو شما آقا رو من آماده خواهش کنید. میکنم یه تو بخاطر خواهش، نه، خواهش یخچالش کرا. میره کشه آقا یه لحظه صبر کن یه منه این کشه بخاطر یخچالی گازش خب باشه کامل چی کنو خب این خب گفت چی که کنم؟ رضایت چی به کنم؟ بنام بره تا بنام خوش بیرتیا بره یه با نیخواه بنام وقتی که بنام که خفر کنم سر روز آب برو مادرشی که خفر کنم میخوام دوم خانم مادرشی که خفر کنم خداحافظ خداحافظ بنام حتی کل داری- داری همه نیده فنی چرا بنا سیم طلبنه فنی چرا زن بنا سیم طلبنه آقا ایگو خواهش خداحافظ خداحافظ به سلامت ارزان جرده نیو باورش نکن کاری چردی سیسی نشردی عرفه بگی من سیسی نشردی سیسی کاری چردی بگی من سیسی کاری چردی کاری چردی براسه سیسی کاری چردی بلام کن سلامت خوش بسام بهتری کار تو نشخدی ها نشخدی بنام فروری دیدی هر شیء میگی احمد سیت بته امت ها بته امت کنی بیایی رو بلام کن امت خواب سکنه امت کاری سر دستیاری بشی صدا بشی زنده کن نبی کار خبرشون راست کنم او که سر اون لباسا نبشو بیا خب نیست ببین خدیجه خانم با این شرایط فکر نکنم مادرتون اجازه بده کاری انجام بدین باید فردا صبح بدن بهنام بدید فردا صبح رو در زندان با بهنام صحبت بکن ببین چی میشه ماجرا رو براش تعریف کن حتما راهی دیگه هست این عباس به نظر مرد خوبیه تازه هم قبول کرد ولی مادرتون نذاشت ولی من به نظرم من واسه اصلا نمیدونم بهش اطلاع ندارم